بار دیگر سلام عرض میکنم به هر یکی شما بینندگان این ویدیو. از جمله به شما مردم عزیزی فردوس زمین عرض ادب دارم. باور کنید من مرال نه حداقل با شما هستم. خیلی غمگین هستم از این اتفاقی که رخ داد و علل خصوص گفتنی هستم به تمام مردم ناحیه مخترال که زیر خطر نیستند، از جمله تاجیک تباران آنجا، از تریتسلیتیا و مردم جدانف، مردم نجتسای، اتاکند. چندین نفر به من زنگ زدن، علاقه گفتن که ما آماده هستیم و مردم را حتی قبول کرده ایستادیم و کمک کرده ایستادیم و علل خصوص باز ما خیلی تشکر میگم در حقیقت به MCS و یعنی حکومت، البته حکومت پیش از MCS حکومت ناحیه مخترال و دستور پرزیدنت محترم قزاقستان محترم یعنی رئیس جمهور تقایف که زود عمل کرد نیروها و مردم را علاقه به مکتب ها تقسیم کردن، بردن در مکتب ها، مدرسه ها و جایهایی که یعنی ساختمان های دولتی که خیلی دورتر از این منطقه تحت خطر هستند جا کرده ایستادن. و باز علاوه بر این من تشکر میگم به این جوان مردان دلیر شیرانی که زنگ زدن به من گفتن که ما علاقه آماده هستیم، کمک کرده ایستادیم، مردم رو در خانه ها جای داده ایستادیم و باز فردا نیز به آنها حتما کمک خواهیم کرد، جا میدهیم. تشکر زیاد به هر یکی شما گفتنی هستم و در آخر گفتنی هستم که اینجا یک رقم های تلفن میگذارم. رقم های تلفنی من هست واتساپ و از هر یکی شما از جمله علل خصوص از مردم فردوسی خواهش میکنم هر ویدیو، نوار، صورت و هر چیزی که داشتید به من زود فرستید تا من در اینجا گذارم و مردم چون از هر طرف به من زنگ میزنن میپرسن میگن که چقدر قشلاق زیری آب موند، از کدام طرف آب اومد، چی شد. تا عین حال به من هر چی که ویدیو فرستن من به مردم یعنی فرستاده در جریان میگذارم. همین خیلی که شما مردم فردوس زمین میدید همه فرزندای اون دیار در آنجا نیستن. زیادی مردم مثلا در الماتا مثل ما در دیگر شهرها استانا و پتروپاول و کاراگاندا و همه جا تقسیم هستند به خاطر شغل و کار و بار زندگی که دارن. از همین جهت ویدیوهای هر کدام هر چیزی که دارید در واتساپ من فرستید، رقمایی که در اینجا میبینید واتساپ دارد فرستید تا من در معرض عام گذارم. همه ما و شما مردم فردوس زمین با خبر باشیم در آخران یعنی روند کار و جریان کاری که هست در آنجا. این سیلی که بیرحمانه در حال پخش کردن سرزمین یعنی ما و شما هست، همیشه با خبر باشیم و از جوانان زیرک و دانا خواهش میکنم، از جمله جوانای فردوس زمین نیرومند هستند، چند نفر حداقل درباره این MCS که از چیمکент و مخترال و از دیگر جاها میگویند باشید، چون شما تهجویه هستید. شما بهتر میدونید هر کوچه و هر پستی و بلندی آن دهه آن روستا را. با آنها چند نفری باشید و خودتان نیز حمایت کنید از مال و ملک خودتان که مبادا خدای نکرده اتفاقی باز دیگری پیش نیاید. من مطمئن هستم که اگر همه ما و شما متحد باشیم با توجه به اون اخباری که به من رسید، دستگیری که دولت کرده ایستاده است، مکتب ها رو آماده کرده ایستاده است و باز دستگیری یعنی همزبانه ما تاجیک تباران گوشه و کنار آنجا که حداقل حولی خانه خود را در اختیار تاجیکان فردوسی گذاشته ایستادند که بیان آنجا یعنی پناهجو باشند و روزی خود را شب کنند، شب خود را روز کنند تا اینکه ما این مشکل را پس سر کنیم. تشکر زیاد در آخر این ویدیویی که آخر به من رسید بینید و در جریان کار باشید و از دیگرها نیز خواهش میکنم هر چی که داشتید به ما فرستید به این رقم‌های واتساپ. سلامت باشید. من خونه اسماعیل احرار کریم بیگ تی آبنده، من جوبارش انا خربزه عبدالخالق خونه محمد الله تی آبنده شرشری دانی خونی آبینه دانی خونه من خیلی شرشر است. از بری ال خونی تقایم خورم نه انا یک شده برا من همه گجار آب زیر کردیه. من محچیدم آب طرفان دوست محمد بینه خود دریا بر افتاده 30 سانتی متر. من تا والله او بانگست مساده برادر من به خدا
قشلاق به خدا آب رفت. انا سبحان الله، الله خیر خودش نگهمون شود. من اینا خونه همسایه ما آنا دیدم منه. سبحان الله، آب هیچ ایست ندارد. برای زید مراد رو Bueno, bueno, vaya. Bueno, vale.